ما عمده رفتارهای هیجانی مغزمون رو کدوم بخش مغز انجام میده؟ آمیگدال. او رفتارهای هیجانی یهویی میخندیم، یعنی رفتارهای مغزی که ثبت شده است. آقا این کارو باید انجام بدی، بخش درونی و پایین مغز. و هر کدوم بابت رفتارهایی که ما انجام میدیم و تفکراتی که میکنیم ما رد عصبی داریم. یعنی از این نورون به اون نورون یک ارتباطی برقرار شده، این ثبت شده. مثل این که شما از تهران میخوای بری قم، یه جاده تهران قم هست، بقیه بیابونه. هر بار که شما کاریو که مغزتون بهتون دستور میده انجام بدید، درش وقفه به وجود میارید، مغز به دنبال گشتن علت میگرده، میگه این دیوونه چرا انجام نمیده، برای تجزیه تحلیل میفرسته به بخش قدامی مغز که هوش ماست. پروفسور بنسون همین الان که دارم با شما صحبت میکنم زنده است، تو استرالیا داره تحقیقاتش انجام میده. تحقیقات بنده به روزه. روی تقوا داشتم تحقیق میکردم، با 2 نورولوژیست جلسه گذاشتم، گفتم این روایت ها رو من بهش رسیدم، ببین درسته یا نه از نظر علمی. تایید که فرمودن 100% هیچ، 4 تا هم گذاشتن روش، گفتن اینا رو هم مثالاش هم بده. پروفسور بنسون رو معرفی کردم به من، گفتم همین تو استرالیا. می‌بینی ایشون چیکار کرده؟ ایشون اومد چپ دست ها و راست دست ها رو جدا کرده تو کلاسش. به چپ دستا میگه با راست بنویسید، به راست دستا میگه با چپ بنویسید. میگه باعث شده یک هوش اینا بیشتر بشه. جالب اینجا دقت کن. 2 پرخاشگریشون کمتر شه. رفتارهای از سر پرخاش در نتیجه چیه؟ رفتارهای هیجانی. یعنی دستور میده انجام میده، میخواد حذف کنه عامل این چیزی که در مقابل خواست و منیتش ایستاده، میخواد اونو حذفش بکنه. هر بار که شما یاد میگیرید تقوا داشته باشید، یعنی پرهیز بکنید از کاری، شما رد عصبی جدید میسازه مغزتون، تجزیه تحلیل رو انجام میده. اینی که برای تهران قم دیگه یه دونه جاده نداری، 300 تا جاده داری، حالا به درک یکیش هم تصادف شد. بماند که این افراد خیلی کمتر آلزایمر میگیرن، تحقیقات جدید اینا رو داره نشون میده. چرا به شما میگن کاری که با دست راستتون انجام میدید برای که آلزایمر نگیرید با دست چپتون انجام بدید، از هر دو نیم کره کار بکشید و این کارها. حالا این روایت گوش کن، میفهمم روزه عقلتون رو زیاد میکنه. چون تو روزه چیکار میکنید؟ هر روز آب میخورید، امروز نباید بخورید. هر روز این غذا رو میخوردی، نباید. خیلی از کارهایی که عادی اصلا حرام نبوده ها، دقت بفهمید روزه حلال رو بهت حرام میکنه، نه که حرام کنه. حرام که حرامه، از اولم مشروب نمیخوردم. میگه همسر تو حلاله بر تو، اما تو این تایم این رابطه جنسی حرام. حالا کسی که تو این مرحله رفته جنگیده و آمادگی به دست آورده، میتونی بهش پیشنهاد حرام جنسی بدی؟ دیگه نه. من حلالش گذاشتم، حرامش رو برام انجام بدم. برید تحقیقاتی که 2017 سر فاستینگ صورت گرفت و باعث شد جایزه نوبل پزشکی برندش ژاپنی باشه، برید ببینید اثر فاستینگ و روزه‌داری چی بوده بر سلامت. یک اثر روانیش اینه. باید شروع کنیم. عادت داری بین غذا آب بخوری، عمدن یه هفته خوب. از اون چیزایی که عادت داری، اون این چیزایی که میگن هوای نفس.